یک و دو و راست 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 چپ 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 گاهی روز و گاهی شب چپ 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 راست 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 برعکسش هم در اینجاست یکی هشت و یکی هفت یکی آسان یکی سخت هفتم چپ شد هشتم راست درس امروز این دوتاست. آفرین عالی. درس بعدی در مورد مارمولک شکمه. یه مارمولک داریم خیلی پرپر و شکمه. خب میگه مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب. مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب. هر پرچه‌ای می جنبید با زبانش می قاپید. گفتم تو با این داوری به دلیلی چه پرخور. گفتا میخوام بشم روزی مثل جدم دایناسور. قشنگ بود؟ خب حتی اول میگیم راست راست چپ چپ راست چپ راست راست چپ دو تا راست دو تا چپ راست راست چپ چپ راست چپ راست. مارمولک تو آفتاب همین مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب بزن. آفرین ولی دو تا راست مارمولک تو آفتاب. اوکی یک بار دیگه مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب مارمولک آفتاب بزن. مارمولک تو آفتاب راست راست چپ چپ راست چپ راست. مارمولک تو آفتاب راست راست چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست بزن. چپ چپ خب راست راست چپ چپ راست چپ راست عالی. آفرین دختر باهوش و قشنگم. بدیم راست راست چپ چپ راست چپ راست. مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب راست راست چپ چپ راست چپ راست. صاف بشین. این پازو باید بدم اینو برعکس بزنم راحت تر باشید. این پازم پایین تر. الان تنبک نمیافته از تو. آها اینجوری نمیافته. اگه برشم کنیم ما اتفاق نمیافته از پامو نمیافته. بریم راست راست چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست. آفرین دست تو بیار داخل چپ قشنگم. همینجا اینجا بزن. حالا بخون مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب. دوباره این همین خود را
میزنه، چپ تکون نخوره، ثابت باشه. بریم 1 و 2 و مارمولک تو آفتاب راست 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 کدومه؟ راست راست چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست. ببین مثل ترازو دیدی وقتی یکیش میاد پایین میره بالا یا اینجوری میشه، ترازو رو دیدی؟ بله ما همین دستمون عمل کنیم، میشه راست راست چپ چپ راست چپ راست. خب ببین راست راست چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست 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 کدومه؟ آفرین. راست راست چپ چپ راست چپ راست مارمو مار مامان که تو از اول بریم مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب مارمولک تو آفتاب. یه گوشی وقتی الان دست من رو بینید من کنار میشینم که متوجه بشید دیگه. خب اینو ببین چون برعکس رو میبینیم دیگه. بریم مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب هر پشه‌ای می‌جنبید با دهانش می‌غاپید مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب هر پشه‌ای می‌جنبید با دهانش می‌غاپید راست راست چپ چپ راست چپ راست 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 چپ چپ راست چپ راست مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب هر پشه‌ای می‌جنبید با دهانش می‌غاپید. حالا خودت بزن من بخونم مارمولک راست راست چپ چپ. بریم 1 و 2 و راست راست چپ چپ راست چپ راست مارمولک تو آفتاب خود را زده بود به خواب هر پشه‌ای می‌جنبید با دهانش می‌غاپید. آفرین عالی و درست زدی. دیدی تونستی؟ بریم با هم با تنبک بزنیم دیگه. یاد گرفتی.